درود و احترام خدمت بانوی گرامی هایده و بانوی عزیز مهستی. بسیار خوشحال و مفتخرم که در این قسمت از سفرنامه پادکست فرصت داریم در حضور شما باشیم. صدای شما سالها همدم دلهای مردم بوده و امروز این افتخار نصیب ما شده تا کمی از زندگی و مسیر هنریتان بیشتر بشنویم. برای شروع اگر ممکن است خودتان را با شنوندگان معرفی کنید. با کمال میل. من در سال 1321 در تهران به دنیا آمدم. از کودکی علاقه زیادی به موسیقی داشتم، اما در ابتدا خانواده‌ام بیشتر تاکید بر تحصیل و زندگی معمولی داشتند. با این حال عشق به آواز همیشه در من بود. اولین بار در سالهای جوانی وقتی در محافل خانوادگی می‌خواندم، دیگران متوجه شدند که صدایم خاص است. بعدها با تلاش زیاد و آموزش نزد استادان موسیقی ایرانی قدم به دنیای حرفه‌ای گذاشتم. من هم با کمال میل. من در سال 1325 در تهران متولد شدم. از بچگی همراه خواهرم هایده به موسیقی علاقه داشتیم. پدر و مادرمون هم اگرچه سختگیر بودن، اما وقتی دیدن این علاقه واقعی و عمیقه کم کم اجازه دادن در این راه پیش بریم. اولین تجربه جدی من در خوانندگی در رادیو ایران بود. اونجا بود که برای اولین بار صدام به گوش مردم رسید و مسیر هنریم شکل گرفت. سپاس از شما. درباره یکی از نقاط عطف مهم در زندگی شما خروج از ایران است. چه شد که مجبور شدید وطن را ترک کنید؟ من در تابستان 1357 برای اجرای کنسرتی به لندن رفتم. قرار بود بعد از کنسرت به تهران برگردم. اما اوضاع ایران روز به روز آشفته تر شد. با شروع انقلاب دیگر امکان فعالیت هنری وجود نداشت. تصمیم سختی بود، اما برگشتن تقریباً ناممکن شد. در نهایت به آمریکا آمدم و در لس آنجلس ساکن شدم. با اینکه همیشه دلم برای ایران تنگ بود، سعی کردم با صدایم پلی بسازم بین من و هموطنانم در غربت. من هم بعد از انقلاب مجبور به ترک وطن شدم. ابتدا مدتی در انگلستان زندگی کردم و بعد مثل خواهرم به آمریکا مهاجرت کردم. زندگی در غربت آسان نبود، اما عشق مردم و استقبال ایرانیان مهاجر به من نیرو میداد. همیشه میدانستم که صدایم باید ادامه پیدا کند، حتی اگر از ایران دور باشم. برای ما بگویید مهاجرت و زندگی در خارج از ایران چه تأثیری بر مسیر هنری شما داشت؟ وقتی در لس آنجلس ساکن شدم، فهمیدم که ایرانیان مهاجر نیاز به صدا و موسیقی دارند که با غربتشان همصدا باشد. خیلی از ترانه‌هایی که اجرا کردم، مثل سوغاتی یا رویا، بازتاب همین احساس دلتنگی و عشق به وطن بود. سبک کارم عمیق‌تر شد، چون دیگر فقط آواز نمی‌خواندم. با هر ترانه می‌خواستم قلب‌های پر از غربت را آرام کنم. برای منم همینطور بود. در آمریکا نزدیک ایرانیان مهاجر زندگی می‌کردم و هر بار روی صحنه می‌رفتم، نگاه‌ها و اشک‌هایشان الهام بخش من می‌شد. انتخاب ترانه‌هایم تغییر کرد و بیشتر به سمت آهنگ‌هایی رفتم که پیام امید و عشق داشتند. در واقع موسیقی ما در غربت تبدیل شد به زبان مشترک ایرانیان دور از وطن. شما سالها از ایران دور بودید. اگر امروز فرصت داشتید یک بار دیگر به وطن بازگردید، بیش از همه دلتان برای چه چیزی تنگ شده و چه آرزویی در دل دارید که هنوز محقق نشده است؟ هر ترانه‌ای که خواندم همیشه آرزو داشتم به گوش تک تک ایرانیان برسد. هر کلمه پیامی بود برای مردمم. اما بزرگترین رویای من و خواهرم، رویایی که هنوز در دل ماست، این بود که دوباره در سرزمینمان در ایران روی صحنه برویم و رو در روی همه مردم ایران آواز بخوانیم. عشقی که به ایران و ایرانی دارم هر روز بیشتر می شود و شوق دیدار وطن لحظه ای از دلم دور نمی شود.
برای من علاوه بر صحنه و موسیقی، دلم برای لحظه های ساده زندگی در ایران تنگ شده است. نوروز در خانه های ایرانی، سفره 7 سین و جمع‌های خانوادگی پر از خنده و عشق. این چیزهاست که هیچ جای دنیا نمیتواند جایشان را پر کند. هر جا که باشم، خاطره ایران و آن روزهای شیرین در قلبم زنده است. در پایان این گفتگو اگر بخواهید پیامی برای جوانان امروز ایران بفرستید چه میگویید؟ پیام من به جوانان ایران این است که موسیقی را دوست داشته باشید. موسیقی زبان دل است و سریعتر از هر سخن دیگری به جان انسان می نشیند. آواز می تواند مردم را به هم نزدیک کند، دلها را پیوند دهد و امید را زنده نگه دارد. هر ترانه پلی است میان انسانها و هیچ مرزی نمی تواند جلوی آن را بگیرد. من باور دارم که هر ایرانی باید با موسیقی زندگی کند، چون موسیقی نه تنها شادی بلکه نیروی ماندگار عشق و همبستگی است. و من میخوام بگم که زنان ایران همیشه قوی بودن و خواهند بود. تاریخ ما پر است از زنانی که با صدا، اندیشه و ایستادگیشان راه را برای دیگران روشن کردند. من آرزو دارم روزی برسد که هیچ دختری در ایران از آواز خواندن و نشان دادن استعدادش نترسد. جوانان عزیز، آینده در دستان شماست. اگر به آزادی و برابری باور داشته باشید، هیچ قدرتی نمیتواند جلویتان را بگیرد. صدای شما چه در موسیقی و چه در زندگی مهمترین نیروی است. دوستان عزیز، گفتگوی ما با بانوی هایده و بانوی مهستی به پایان رسید. شنیدیم که چگونه موسیقی برای آنها زبان دل بود، چگونه غربت را با صدا و عشقشان پر کردند و عشقی که همیشه برای ایران داشتند. هنر فقط صدا نیست، بلکه پیوندی است میان نسل‌ها و دل‌ها. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودیم. این کانال برای ادامه راه و برای این که بتونیم بهترین محتوا را بسازیم به حمایت شما نیاز داره. اگر هنوز عضو کانال نشدید لطفاً کانال را دنبال کنید و اگر این گفتگو برایتون ارزشمند بود لایک کنید و این ویدیو با دوستان به اشتراک بذارین. حتما قسمت های قبلی را ببینید و منتظر قسمت های بعدی هم باشید. تا سفر بعدی با آرزوی شادی و آزادی، بدرود.